در لابلای جنگ یک قهرمان در اوج شجاعت و افتخار ناگهان به طرز مرموزی از بین ما ناپدید می شود. این داستان عباس بابایی است، یک پایان تراژیک برای یک افسانه زنده. مردی که نامش با افتخار و شجاعت عجین شده بود، یکی از برجسته ترین و دلیرترین خلبانان نیروی هوایی ایران در دوران جنگ ایران و عراق بود. او با دلاوری‌هایش نه تنها دشمنان را به چالش کشید، بلکه قلوب مردم ایران را نیز تسخیر کرد. اما سرنوشت این قهرمان به گونه‌ای رقم خورد که هنوز هم پس از سالها رازهای بسیاری در پشت پرده مرگ او پنهان مانده است. امروز با هم به بررسی یکی از بزرگترین معماهای تاریخ معاصر ایران می‌پردازیم. عباس بابایی در سال 1329 در قزوین متولد شد. از همان کودکی نشانه‌های بزرگی و استعداد در او مشهود بود. او وارد نیروی هوایی ایران شد و با پشتکار و تلاش بی‌نظیر خود به یکی از برترین خلبانان نیروی هوایی تبدیل شد. در دوران جنگ ایران و عراق بابایی نه فقط یک فرمانده، بلکه نماد شجاعت و مقاومت بود. او با دلاوری و تدبیرهای نظامی خود پیروزی‌های زیادی را برای ایران به ارمغان آورد. اما در میان همه افتخاراتش یک سوال بزرگ باقی میماند: چه اتفاقی افتاد که او به طور ناجوان مردانه ای از میان ما رفت؟ عباس بابایی در طول دوران خدمتش با شجاعت و دلاوری خود در عملیات‌های مختلف نقش آفرینی کرد. یکی از مهمترین عملیات‌های او عملیات والفجر 8 بود. در این عملیات بابایی با هدایت دقیق هواپیماهای نیروی هوایی ایران توانست ضربه سختی به دشمن وارد کند و در پیروزی این عملیات نقش کلیدی داشت. او به طور مداوم با ارائه راهکارهای نوآورانه توانست مأموریت‌های خطرناکی را با موفقیت به پایان برساند. البته لازم به ذکر است در عملیات کربلای 5 نیز بابایی با شجاعت و تدبیر خود توانست هواپیماهای دشمن را منهدم کند و راه را برای پیشروی نیروهای زمینی ایران باز کند. این عملیات ها تنها نمونه ای از دلاوری های او در جبهه های جنگ بودند. بابایی همیشه در خط مقدم نبرد بود و با شجاعت خود روحیه نیروهای ایرانی را بالا می برد. پیش از آن که به بررسی دقیق تر ماجرا بپردازیم، اگر از این نوع محتوا خوشتان می آید ویدیو رو لایک کنید. این کار به ما کمک می کند تا بتوانیم محتوای بیشتری را برای شما تولید کنیم. در تاریخ 15 مرداد 1366 اما عباس بابایی در یک مأموریت شناسایی مهم قرار داشت. ساعت 8:30 صبح بود که او با هواپیمای F5 خود از پایگاه هوایی همدان به پرواز درآمد. مأموریت او پرواز در ارتفاع بالا و شناسایی مواضع دشمن بود. همه چیز به ظاهر عادی بود تا اینکه ساعت 9:15 صبح هواپیمای او به طور ناگاه از رادار ناپدید شد. بر اساس گزارش‌های رادیویی آخرین پیام او هیچ نشانی از مشکل جدی نداشت. او در حال انجام مأموریت خود بود و هیچ گزارشی از مشکلات فنی یا خطرات دشمن نداد. اما تنها چند دقیقه بعد هواپیما به طرز ناگهانی ناپدید شد. برخی از شاهدان روی زمین ادعا کردند که هواپیما دچار انفجار شدیدی شده و سپس به زمین سقوط کرد. تیم‌های جستجو بلافاصله به محل اعزام شدند. پس از ساعت‌ها جستجو تکه‌های متلاشی شده هواپیما در منطقه دورافتاده پیدا شد و اما هیچ نشانی از جسد عباس بابایی پیدا نشد و تنها قطعاتی از هواپیما که به شدت آسیب دیده بودند در آن منطقه مشاهده شد. نکته عجیب این بود که برخی از قطعات هواپیما به طرز مرموزی از محل جمع‌آوری و ناپدید شده بودند. تجزیه و تحلیل‌های اولیه نشان داد که هواپیما با سرعت زیاد به زمین برخورد کرده است، اما هیچ اثری از شلیک دشمن یا پدافند هوایی یافت نشد. این حادثه سوالات زیادی را به وجود آورد.
آیا هواپیما دچار نقص فنی شد؟ آیا دشمن توانسته بود به نوعی به هواپیما حمله کند؟ یا شاید توطئه‌ای در کار بود تا این قهرمان را از صحنه حذف کنند؟ نظر خودتان را در بخش کامنت ها در رابطه با این موضوع با من به اشتراک بگذارید. بررسی نظریه های توطئه موضوع مرگ عباس بابایی همچنان یک معماست. برخی از شواهد اشاره دارند به احتمال حمله دشمنان خارجی، در حالی که دیگران به توطئه‌های داخلی اشاره می کنند. در این بخش با بررسی عمیق‌تری به اطلاعات و شواهد موجود در مورد حادثه و مرگ عباس بابایی پرداخته می شود. گزارش‌هایی وجود دارد که نشان می‌دهد احتمالاً هواپیمای عباس بابایی توسط دشمنان خارجی مورد هدف قرار گرفته است. برخی شاهدان ادعا می‌کنند که هواپیمای او توسط موشک‌های پدافند دشمن هدف قرار گرفته و این انفجار ناگهانی را به وجود آورده است. برخی از کارشناسان هوافضا معتقدند که هواپیمای F5 ممکن است دچار نقص فنی شده باشد. این هواپیما در آن زمان به دلیل شرایط جنگی و استفاده مداوم مستعد نقص فنی بودند. همچنین احتمال خطای انسانی نیز وجود دارد که ممکن است باعث این حادثه شده باشد. اما شاید مرموزترین و نگران کننده ترین نظریه وجود توطئه داخلی برای حذف عباس بابایی است. برخی معتقدند که او به دلیل موقعیت و تاثیرگذاریش دشمنانی در داخل نیروهای نظامی و حتی نهادهای حکومتی داشته است. این افراد ممکن است تصمیم گرفته باشند که او را از صحنه حذف کنند. شواهدی مبنی بر ناپدید شدن برخی از قطعات هواپیما از محل حادثه این نظریه را تقویت می کند. آیا کسی عمدن پرواز را به نقص فنی یا سقوط مجبور کرده است؟ یا شاید هدف از ابتدا نابود کردن عباس بابایی بوده است؟ برخی نظریه پردازان توطئه نیز بر این باورند که دستهای پنهانی و عوامل خارجی ممکن است در این حادثه نقش داشته باشند. این دستهای پنهان ممکن است در تلاش برای تضعیف نیروی هوایی ایران و حذف یکی از فرماندهان برجسته آن بوده باشند. هرچند که این نظریه نیز بدون شواهد قاطع است، اما نمیتوان آن را کاملا نادیده گرفت. با ذکر همه این توضیحات، بررسی مسائل و صحبت‌هایی که در مورد مرگ مشکوک عباس بابایی شد، باید بگوییم چه حادثه‌ای بود و چه توطئه‌ای. عباس بابایی برای همیشه در قلب مردم ایران زنده است. او نمادی از شجاعت، ایثار و وطن پرستی است که هیچگاه فراموش نخواهد شد. مرگ او تنها یکی از احتمالات ناعادلانه بوده است که هنوز پاسخهای دقیقی برای آن در دسترس نیست. اما برای جامعه ایرانی او همچنان یک نماد است که به یادگار خواهد ماند. با تمام شجاعتی که در دل همیشه شجاع خود نشان داد، تصور کنید یک قهرمان با بالهای شجاعت به آسمانها پرواز کرد، اما به ناگاه در اوج مأموریتش از بین ما رفت. به یاد عباس بابایی، قهرمانی که با شجاعت زندگی کرد و در راه دفاع از وطن خود به طور مرموزی از بین ما رفت.